أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید ان الله یأمر ان تؤدوا الامانات الی اهلها. همانا خداوند به شما دستور می دهد که امانتها را به صاحبان آن بسپارید. در حدیثی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر مقام و مرتبه‌ای که شخصی را در مقام نظارت بر امور دیگران قرار دهد و یا آنها را سرپرستی کند امانت است. همینطور هر دفتری در اداره جماعت ما یا هر خدمتی که به کسی واگذار شده است نیز امانت است. ما مسئولین را در هر سطحی در نظام جماعت انتخاب می کنیم، از سطح محلی به سطح مرکزی و ملی. همین امر در مورد مدیریت مرکزی در نظر داشته می شود و در نهادهای کمکی در همین ساختار منصوب می شوند، چه اداره مرکزی باشد و چه اداره یک نهادهای کمکی. مسئولان منصب از پایین ترین سطح به سطح مرکزی منصوب می شوند و این معمولاً از طریق انتخابات انجام می شود. از این رو دستور خداوند متعال این است که وقتی این مسئولان را انتخاب می کنید افرادی را انتخاب کنید که ظاهراً به نظر شما مناسب ترین و شایسته ترین آنها برای انجام وظایف محوله هستند. در زمان انتخاب نباید دوستی و روابط را در نظر بگیرید. گاه برخی از مسئولان مناسب مستقیما توسط اداره مرکزی یا خلیفه وقت منصوب می شوند و همیشه تلاش می شود که شخصی مناسب ترین برای کار انتخاب شود. ولی گاهی ممکن است اشتباهی در قضاوت رخ دهد یا شخصیت آنها پس از انتصاب تغییر کند و تواضع، کوشش و روحیه انجام وظایف با عدالت که یک مسئول باید داشته باشد دیگر باقی نمی ماند. پس مسئولیت رفتار چنین فردی بر عهده خودش خواهد بود، نه بر عهده کسی که او را انتخاب می کند. به هر حال باید تلاش کنیم تا بهترین افراد را از میان خود انتخاب کنیم و پس از دعا انتخاب کنیم. به هر حال عموماً تلاش بر این است که هر کسی که برای کار خاصی منصوب می شود کسی نباشد که صرفاً به خاطر حصول مقام و منصب تلاش می کند. اگر گه نام چنین فردی از طرف اعضای جماعت برای مقامی مطرح شود، اگر اداره مرکزی یا خلیفه وقت از کارهایش مطلع باشند،
منصب به او سپرده نمی شود و این دقیقاً مطابق با تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. در روایتی آمده است که دو نفر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند و گفتند فلان وظیفه را به ما بسپارید زیرا ما به آن حق داریم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی را برای کاری معین کنم خداوند او را یاری می کند و هر کسی از روی میل خود کاری را انجام می دهد خداوند متعال او را یاری نمی کند. تعهدات او برکت ندارد. بنابراین هرگز نباید تمایل به یک منصب داشته باشید و برای کسب منصب تلاش کنید. البته مطمئناً باید مشتاق خدمت به دین باشید. اگر فرصتی به دست آوردی خدمت به دین کنید و خدمتی واگذار شود باید تلاش کنید تا به بهترین شکل ممکن آن را انجام دهید. از این رو تمایل به هیچ مقامی و تمایل به سرپرست شدن در هیچ اداره‌ای درست نیست. در واقع داشتن اشتیاق برای خدمت به هر نحوی که لازم باشد قابل تحسین است. بنابراین کسانی که انتخاب می کنند باید همه اینها را در نظر داشته باشند. باید دستورات قرآن کریم و دستورات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را همواره به یاد داشته باشند که پس از دعا باید کسانی را که شایسته خدمتی می دانند انتخاب کنند. به علاوه اگر کسی میل به هر منصبی دارد اداره جماعت و مجمع انتخاباتی باید آن شخص را دلسرد کند و انتخاب کنندگان حق رأی خود را با انصاف اعمال کنند. عموماً انتخابات به گونه‌ای انجام می شود که مسئولین مرکز در سطح ملی توصیه های خود را برای انتخابات همراه با نتایج انتخابات به خلیفه وقت ارائه می کنند و تصمیم با خلیفه وقت است. در مورد این که آیا او باید نامی را با بیشترین را انتخاب کند یا نامی را که رأی کمتر دارد. گاه شرایطی پیرامون یک فرد پیش می آید که فقط مرکز و خلیفه وقت از آن مطلع هستند و مردم عادی از آن خبر ندارند. در هر صورت لزومی ندارد که فردی که بیشترین رأی را دارد انتخاب شود. اینطور بر اساس دستورالعمل تاییدیه برخی از سوی اداره مرکزی برای انتخابات سراسری داده می شود و در صورت انجام اصلاحات از خلیفه وقت اجازه گرفته می شود. به هر حال همیشه تلاش می شود تا بهترین کارکنان ممکن برای یک دفتر انتخاب شوند. اما گاهی اوقات از افراد موجود باید یکی از کارکنان موجود انتخاب شود. اما حتی در این مورد انتخاب کنندگان باید در نظر داشته باشند که تنها کسانی باید انتخاب شوند که بتوانند امانت‌های خود را در حد توان خود انجام دهند و اینطور نباشد که پیشنهاد یک نفر به نفع شخص به دلیل تمایل آنها یا به دلیل دوستی یا خویشاوندی باشد، یا اینکه دست خود را فقط به این دلیل بالا میبرد که اکثریت دستها برای یک فرد خاص بلند شده اند. این امر نافی دستورات خداوند متعال و دستورات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. اگرچه انتخابات اداره مرکزی امسال برگزار نمی شود همانطور که قبلا برگزار شده است، اما در مکانهای خاصی قرار است انتخابات نهادهای کمکی مانند انصار، خدام و لجنه برگزار شوند. از این رو صرف نظر از این که چه کسی انتخاب می شود، اعضای این تشکل‌ها باید از حق خود برای ارائه پیشنهادات خود در راستای خداوند متعال
استفاده کنند. پس از دعا این کار را بکنند و توصیه های خود را به عدالت به خلیفه وقت برسانند که در نظر آنها بهتر است. تنها زمانی می توانیم این وظیفه را با عدالت انجام دهیم نقش ما در پیشرفت جماعت مثبت باشد و مورد رضایت خداوند متعال قرار بگیریم. با این اوصاف اکنون می خواهم توجه مسئولان امور را به سمت مسئولیت های خود جلب کنم. به هر حال مسئولان قبلا انتخاب شده اند، اما باید همواره مسئولیت خود را بدانند و همواره در نظر داشته باشند که خداوند متعال به ما فرصت خدمت داده است و لذا باید همواره در انجام وظایف خود بالاتر از همه نوع منافع شخصی خود برای نیل رضای خداوند متعال بکوشیم. در مورد برخی از صاحبان منصب شکایت‌هایی دریافت می‌شود که آنها تواضع نشان نمی‌دهند و پس از تصدی آن منصب به یک فرد کاملا متفاوت تبدیل شده‌اند. من نمی‌گویم که آنها شبیه فرعون شده‌اند، اما آنها خودشان را بزرگتر می‌دانند. این امر به ویژه در صورتی غیر قابل قبول است که در منتخبان منتخب به وقف حیات باشند. پس از انتصاب برخی از وقف حیات به عنوان مسئولان کل از آنها شکایت می شود که بسیار متکبرانه رفتار می کنند و حتی سلام را هم پاسخ نمی دهند. کسانی که چنین رفتاری از خود نشان می دهند باید خود را اصلاح کنند و پس از آن که خداوند متعال به آنان توفیق خدمت داد سر تعظیم فرود آورند و با عشق و تواضع با همه از کوچک و بزرگ ملاقات کنند. شما منصوب شده اید تا به اعضای جماعت خدمت کنید، نه این که در مقام رسمی خود به آنها تجاوز کنید. سپس کسانی نیز هستند که کار خود را به درستی انجام نمی‌دهند. برخی از موارد برای گزارش از من اینجا ارسال می شود، اما در کشوی میز می مانند و اگر به آنها یادآوری نشود و بارها از آنها خواسته نشود باید 6 ماه یا 1 سال بعد یک عذرخواهی می‌فرستند مبنی بر این که اشتباه کرده‌اند و نتوانستند پیگیری کنند. آن را به موقع از این رفتار و برخورد آنها با نامه‌های مرکز و خلیفه است. پس چگونه می‌توان از آنها انتظار داشت که با اعضای جماعت به خوبی رفتار کنند؟ این گونه افراد باید خود را اصلاح کنند وگرنه از سمت برکنار می‌شوند. توجه مسئولین را به سایر مسئولیت‌ها جلب می‌کنم. اول این که تواضع و فروتنی را در پیش بگیرید و در انجام مسئولیت‌هایی که به شما محول شده عدالت کامل را رعایت کنید. همیشه باید در نظر داشت که خداوند ناظر بر ماست و همه اعمال ما را می‌بیند. ما پس از دریافت سمت به سادگی اختیار نداریم، بلکه تا حد زیادی تحت نظر خداوند متعال قرار می‌گیریم. مردم ما را انتخاب کردند و خلیفه وقت هم با اعتماد به ما موافقت کرده است که خدمت کنیم. از این رو ما باید برای حفظ این اعتماد بکوشیم و تلاش خود را در استفاده بهینه از تمامی توانمندهای خود در این خدمت به کار بگیریم. تنها با در نظر گرفتن این فکر میتوان روحیه درست کار کردن را پرورش داد و تنها در این صورت است که اعضای جماعت همکاری خواهند کرد. اکثر
شکایات دریافتی از مسئولین این است که در بخش‌های خاص اعضای جماعت همکاری نمی کنند. البته این وظیفه اعضاست که با کسانی که خودشان انتخاب کرده اند همکاری کنند، اما در این حال وظیفه مسئولان این است که بهترین نمونه های خود را در برابر مردم به نمایش بگذارند. من گزارشی را در مورد یکی از مسئولین دفتر دریافت کردم که او مقدار صحیح اعانه را مطابق با دستمزد خود نمی دهد و همچنین نمی خواهد اجازه پرداخت اعانه کمتر دریافت کند. چون این فردی چه نمونه ای را به دیگران نشان می دهد؟ چگونه می تواند به دیگران بگوید فداکاری مالی کنند؟ بنابراین مثال شخصی از اهمیت بالایی برخوردار است. نیاز شدیدی به طلب بخشش وجود دارد. بسیار نیاز به استغفار است. نیاز زیادی به تحلیل خودمان داریم. اگر مسئول تربیت خودش به خواندن نمازهای پنجگانه توجهی نداشته باشد، چگونه میتواند دیگران را به این کار تشویق کند؟ همچنین اگر یک وقف حیات و مبلغ به اقامه نمازهای اختیاری توجه نداشته باشد، چگونه میتواند اعضای جماعت را به توجه به نماز توصیه کند؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام توجه ما را به این نکته جلب کردند که روحانیون غیر احمدی نصیحت میکنند اما عمل آنها با این توصیه و نصیحت منطبق نیست و از این رو سخنانشان تأثیری ندارد. بنابراین ما باید هر لحظه را با نگرانی سپری کنیم و در هر قدمی که برمی‌داریم بسیار مراقب باشیم. تنها زمانی که چنین باشد می توانیم کسانی باشیم که در انجام امانت‌های خود عدالت را رعایت کنیم. اگر مسئولان تربیت ضمن تثبیت الگو و نمونه‌های خود با عشق و علاقه به تربیت اخلاقی جماعت بپردازند، می توانند تحولی انقلابی در اعضای جماعت ایجاد کنند. هر مسئولی باید روزانه حداقل 2 رکعت نماز اختیاری بخواند تا خداوند متعال برکات خود را عنایت فرماید. اگر اداره تربیت فعال شود، به نظر من کار سایر ادارات به طور خودکار حداقل 70% بهبود خواهند یافت. از این رو همواره باید به خاطر داشت که صاحب منصبان، خصوصا امیران جماعت، رؤسای کشور و مسئولان تربیت باید سرمشق خود را تثبیت کنند. بقیه هم همینطور. اینطور نیست که اگر دیگران این کار را نکنند هیچ فرقی نخواهد کرد. با جلب توجه خاص به این بخش‌ها اصلاً منظور من این نیست که اگر دیگران به این امر پایبند نباشند فرقی نمی کند. تنها زمانی است که همه به این امر پایبند باشند که جماعت واقعا می تواند شکوفا شود. نباید تصور کرد که عدم تثبیت الگوی خود فرقی نمی کند. مطمئناً تفاوت قابل توجهی ایجاد می کند. اقدامات هر مسئولی تفاوت ایجاد می کند. اگر مسئول دارایی در ارائه کمک‌های پولی خود دقت می کند، پس همانطور که قبلا اشاره کردم به دیگران چه می تواند بگویند؟ آنچه او می گوید چه برکاتی خواهد داشت؟ اگر مسئول تبلیغ در انجام تبلیغ عدالت رعایت نمی کند، چگونه می تواند دیگران را به تبلیغ تشویق کند؟ از این رو هر بخش مهم است. همینطور در نهادهای کمکی به همراه اعضای دستگاه‌های اجرایی نیز وجود دارد که اینها نیز مهم هستند. نهادهای کمکی نیز باید در هر سطحی فعال شوند. در برخی جاها از رفتار و برخورد رئیس لجنه با افراد جماعت شکایت می شود. برخی با تازه احمدی‌ها به شیوه درست رفتار نمی کنند. به جای اینکه آنها را نزدیک کنند،
دلیل دور شدن آنها می شوند. به ناحق به این تازه احمدی ها گفته می شود که ما شما را اصلاح می کنیم، در حالی که به گفته من این رؤسای لجنه هستند که باید اصلاح شوند. این به این دلیل اتفاق می افتد که برخی از افراد سمت خود را برای مدت زمان طولانی حفظ می کنند. اعضای لجنه در طول انتخابات خود در نظر نمی گیرند که چه کسی واقعا قادر است و چه کسی نیست، که منجر به مسائل می شود. بعد شکایت می شود و وقتی مسائل پیش می آیند ایمان لغزش می خورد. اگر منتخبان به مسئولیت خود در اظهار نظر با عدالت و تقوی از خدا عمل نکنند نباید شکایت کنند. بنابراین در زمان انتخابات باید کسانی که مستحق امانت هستند انتخاب شوند و آن وقت است که شکایت ها تمام می شود، وگرنه نمی توانیم خودمان را اصلاح کنیم. به مسئولین اداری هم می گویم که کارشان روی صحنه نشستن نیست. هر مسئول باید طوری به وظیفه خود عمل کند که انگار یک کارکن عادی است. یک بانوی تازه احمدی شده که از خارج آمده بود تا در جلسه شرکت کند به من گفت که یکی از جنبه های جلسه که واقعا بر او تأثیر گذاشته است این است که می‌بیند رئیس لجنه در کنار دخترانی که وظیفه نظم و انضباط را انجام می‌دهند وظیفه خود را انجام می‌دهند. در هر صورت انجام این کار بر عهده این رئیس لجنه بود و چیز خارق العاده نبود. اگر وظیفه‌اش را انجام نمی‌داد و بر همه چیز نظارت نمی‌کرد پاسخگو بود. اگر خود رئیس وظایف خود را انجام ندهد یا نظارت نکند پس امانت خود را رعایت نمی کند. به هر حال صاحبان مناسب که حق امانت‌های خود را رعایت می کنند باعث اصلاح دیگران از جمله در لجنه می شوند. ذهنیتی که همه صاحب مناسبان مسئولان ما باید داشته باشیم این است که رهبر یک ملت خدمتگزار آنهاست، همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در شرایط عمومی ایجاد و افزایش تماس شخصی با اعضای جماعت بر عهده یک مسئول است. آنها باید در مناسبت‌های شادی و غمگین خود شرکت کنند. هر عضو جماعت باید احساس کند که سیستم جماعت برای ایجاد شفقت متقابل و مراقبت از یکدیگر ایجاد شده است، نه ایجاد تمایز بین افسران و وزیر دستان یا این که برخی برتر و برخی دیگر پستر هستند. ما همه یک برادر هستیم. همه ما با توجه به توانایی‌های خود برای انجام مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام تلاش می‌کنیم. این ذهنیتی است که می‌تواند نظام جماعت را زیبا کند و این ذهنیتی است که می‌تواند ما را به خدای متعال نزدیک کند. با نداشتن این ذهنیت و عمل خلاف آن موجب نارضایتی خداوند متعال خواهد شد. در روایتی از حضرت معقل بن یسار رضی الله عنه آمده است از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم فرمودند هر که را خداوند متعال بر دیگران نگهبان و مسئول قرار داده است او برای ادای مسئولیت و طلب خیر برایشان غفلت می کنند. پس از مرگشان خداوند متعال بهشت را بر آنان حرام می کند و از باغهایش به آنان نمی دهد. سپس در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر یک از شما مسئول است و از قوم خود سوال می شود. این روایت طولانی است که در آن از متولیان ذکر شده است ولی من بخش‌های مربوط را می‌خوانم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند
امیر هم مسئول است، یعنی این شامل صاحبان مناسب نیز می شود، زیرا آنها متولی هستند و در رابطه با افراد خود مورد بازخواست قرار می گیرند. منظور از قوم آنها کسانی نیست که بر آنها حکومت می کنند، بلکه منظور کسانی است که اصلاح و بهبودی به آنها سپرده شده است. در همین حدیث مثال شوهر به عنوان مسئول ارائه شده است. شوهر سرپرست خانه خود و زنان سرپرست نسل‌های خودشان هستند. آنها متولی نیستند که صرفاً حکومت کنند، بلکه متولی تربیت معنوی و اخلاقی خود هستند تا برای بهبود و رفع نیازهای خود برنامه‌ریزی کنند. اگر این مسئولیت را انجام ندهند، به فرموده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بهشت بر آنها حرام می شود. بنابراین اگر کسانی که سرپرست شده اند، کسانی که منصب شده اند، وظایف خود را به درستی انجام ندهند و صرفاً به نام نماینده خلیفه وقت در محلات خود باشند، فقط خلیفه زمان را بدنام می کنند، خلیفه وقت را گناهکار می کنند. من مثال کسانی را زدم که ماها گزارش خود را ارسال نمی کنند. در مورد چنین افرادی اگر واقعا خود را اصلاح نکنند، من چاره جز برکناری آنها ندارم. تا حد اقل من پاسخگوی رفتارهای گناهکارانه آنها نباشم. از این رو من نیز دعای استغفار را از خداوند می کنم و این افراد نیز باید استغفار کنند و خود را اصلاح کنند. خداوند متعال به جای کسانی که صرفاً به خاطر تصدی یک منصب دارایی منصبی هستند همیشه به خلافت احمدیه چنین یاوران واقعی عطا فرماید که مسئولیت خود را درک کرده و وظایف خود را انجام دهند. این نیز در خور توجه است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند هر کس نیازهای جمعی مسلمانان را بر عهده بگیرد، خداوند متعال حوایج و مقاصد آنان را برآورده نخواهد کرد تا زمانی که نیازهای مردم را برآورده سازند. این امر نه تنها بر عهده خلیفه وقت است، بلکه بر عهده همه صاحب مناسبانی است که در جماعت خود نماینده خلیفه وقت هستند که این مسئولیت بزرگی بر عهده آنهاست. این که در جلسات کمیته اجرایی صرفاً نظرات خود را مطرح کنند یا صرفاً با حضور در این جلسات فکر کنند که به وظیفه خود عمل کردن کافی نیست. کاملا ضروری است که آنها برنامه‌هایی را به نفع دیگران تنظیم کنند و سپس به اجرای آنها توجه کنند. ما باید با امکاناتی که در اختیار داریم راه حل‌هایی برای رفع نیازهای مردم پیدا کنیم. برای رفع نیازهای دنیاوی دفتر امور عمومی و صنعت و تجارت وجود دارد. همینطور نهادهای کمکی نیز باید نقش خود را ایفا کنند. اگرچه ممکن است امکانات ما محدود باشد، اما با بهترین استفاده و برنامه ریزی صحیح افراد زیادی می توانند توسط آنها کمک کنند. یکی از بخش‌هایی که جماعت در همه جا با چالش‌هایی مواجه است دفتر امور ازدواج است. این بخش نیاز به برنامه ریزی گسترده دارد. مدیریت مرکزی جماعت و نهادهای کمکی باید در این زمینه با یکدیگر همکاری کنند. برای این کار باز هم لازم است که اداره تربیت چه در اداره مرکزی و چه در بخش کمکی فعالتر شود. یک بار دیگر مسائل به اداره تربیت برمیگردد. اگر جوانان ما تربیت اخلاقی مناسبی داشته باشند، همیشه می توانیم این دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در نظر داشته باشیم. در ازدواج ایمان را بر مال، تبار و زیبایی ترجیح داد. اگر این ترجیح ما شود، دختر و پسر هر دو به سوی
بهبود شرایط مذهبی خود و ارتباط با خداوند متعال ترجیح خواهند داد. همینطور ما می توانیم از نسل‌های آینده خود محافظت کنیم. در غیر این صورت در این روزگار تنها با تلاش‌های ناچیز محافظت در برابر نقشه‌های دجال بسیار دشوار است. این امر مستلزم برنامه ریزی فوق‌العاده گسترده است. هر مسئول باید خانه خود را اصلاح کنند. علاوه بر این لازم است توجه جماعت را به عهد خود مبنی بر ارجحیت ایمان بر امور دنیاوی تمرکز کنیم. این نباید صرفاً یک تعهد باشد، بلکه باید این را شریک اقدامات خود نشان دهیم. زمانی به این امر دست می‌یابیم می‌توانیم با دجال مقابله کنیم، از نسل‌های خود محافظت کنیم و سوگندها و امانت‌های خود را حفظ کنیم و به آن عمل کنیم. بنابراین تمام جماعت‌های در سراسر جهان، نهادهای اداری ملی و محلی آنها و نهادهای کمکی باید در این مورد تأمل کنند و راهنمودهایی ایجاد کنند تا بتوانند به درستی به امانت خود عمل کنند. به عنوان نمونه مثال کوتاه درباره دفتر امور عمومی دادم. دفتر امور عمومی یکی از اداره‌های ماست و یک اداره حیاتی است به حساب می آید و واقعا همینطور است. ولی این تصور ریشه دوانده است که این بخش تنها مسئول اقدامات تنبیهی و دادن مجازات سخت است. افرادی که در سرتاسر جهان زیر نظر دفتر امور عمومی کار می کنند باید بدانند که کار آنها فقط به این محدود نمی شود. این بخش کوچکی از کار است. در اصل وظیفه آنها این نیست که به شدت کسی را تنبیه و مجازات کنند. این تنها در شرایط شدید است که هیچ راه حلی در وجود ندارد و به دنبال اقدامات تنبیهی است. در اینجا مجدد تاکید می‌کنم که اگر اداره تربیت فعال باشد، بسیاری از مشکلات دفتر امور عمومی حل خواهد شد. به ویژه مشکلات مربوط به اختلافات بین اعضای جماعت یا شریک شدن اعضای جماعت در کارهای نامناسب یا تلاش بیهوده از توسط اعضای ضعیف الایمان در جماعت هرج و مرج ایجاد کردند. در برخی موارد اداره تربیت تلاش کرده و پیوند خاصی با اعضای جماعت ایجاد کرده است. در مواردی حتما چنین تلاش‌هایی به رفع شکایت‌ها و بداندیشی اعضای جماعت نسبت به نظام جماعت کمک کرد و آنها تصمیم‌های نظام جماعت را قبول کردند. همچنین تلاش دشمنان ما برای سوء استفاده از منافقان و بداندیشان نیز در نتیجه ناکام ماند. بنابراین لازم است که بخش‌های تربیت و امور عمومی در برخی امور با هم همکاری کنند. همانطور که قبلا نیز بیان کردم، کار دفتر عمومی بسیار گسترده است. این بخش مسئول برگزاری برنامه‌های برای ثبات اقتصادی جماعت است. آنها مسئول راهنمایی اعضای جماعت در زمینه اشتغال و سایر وسایل معیشت هستند. آنها مسئول خدمت به بشر از طریق مختلف هستند. آنها باید مسائل مورد اختلاف را با عشق و شفقت آشتی دهند. البته دفتر امور عمومی نباید در قضایای قضاوت دخالت کند و تصمیم گیری کند. قطعاً اجرای تصمیمات قضا بر عهده آنهاست. اگر یکی از طرفین درگیر پس از اتخاذ تصمیم بخواهد از اجرای آن تفره رود یا آن را به تأخیر اندازد، در این صورت این وظیفه دفتر امور عمومی است که به طرف توصیه کند.
به طرف توصیه کند که با امتناع از پایبندی به تصمیم ایمان خود را خراب می کند. چون این افرادی هم وقت من را برای منفعت دنیاوی ناچیز تلف می کنند. آنها بارها و بارها برای من نامه می نویسند، حتی اگر مقصر باشند. اگر با آنها صحبت شود خیلی ها می فهمند. به هر حال وظیفه دفتر امور عمومی تنها توصیه به اقدامات تنبیهی نیست، بلکه نجات مردم از شر آنهاست و باید تمام تلاش خود را برای این امر به کار گیرند. اگر چیزی نادرست مشاهده کردن یا احساس کردن که ممکن است رفاه جماعت در خطر باشد، باید فوراً به اداره تربیت همکاری کنند و از مبلغان کمک بگیرند. با این کار نه تنها از رفاه جماعت محافظت می کنند، بلکه ایمان مردم را نیز حفظ می کنند و این کاری است که باید انجام دهند. گاهی اوقات رفتار مسئولان منصب باعث ایجاد تصور منفی از جماعت می شود. به عنوان مثال، اگر شخصی بر اساس نیازهای خود درخواستی را برای خلیفه وقت ارسال کرده باشد و اگر این درخواست مربوط به رئیس محلی جماعت، رئیس ملی جماعت، دفتر امور عمومی یا هر اداره خاصی باشد، به دلیل عدم ارسال درخواست از طریق آنها مقامات مربوطه نسبت به آن شخص سخت گیری می کنند. در نتیجه بعد از دستور مرکز به جای ارسال گزارش فوری به تعویق می افتد. وقتی پاسخی به پرونده داده نمی شود، شخصی مورد نظر شروع به درک منفی می کند و مستقیما برای من نامه می نویسد. به ویژه زمانی که احساس می کنند درخواستهایشان به من نمی رسد، درک منفی به آنها داده می شود. وقتی رسیدگی به پرونده های آنها برای مدت طولانی متوقف می شود، مردم فکر می کنند که درخواست آنها به دست خلیفه وقت نمی رسد. چون این موقعیت هایی نیز پیش می آید، دفترها از یک طرف سوال می کنند که چرا با آنها مشورت نشده است و از طرف دیگر به دلیل عدم مشورت به آنها رسیدگی به موضوع را به تأخیر می اندازند. به همین دلیل نگرش منفی نسبت به خلیفه وقت و منصب او شکل می گیرد. در واقع به اعضای جماعت باید بگویم همه نامه ها دریافت می شود. تمام نامه هایی که در اینجا دریافت می شوند باز و خوانده می شوند. اینطور نیست که نامه ها دریغ شود یا خوانده نشود. علاوه بر این، هر درخواست برای دریافت گزارش به شعبه مربوط ارسال می شود. بنابراین من می خواهم به اعضای جماعت بگویم که هر نامه‌ای که در اینجا دریافت می شود باز می شود، خوانده می شود و موضوعات آن بررسی می شود. این ادارات مربوطه از شاخه های مختلف جماعت هستند که پاسخگویی را به تأخیر می اندازند. چون این صاحب منصبانی باید بترسند، زیرا اعمال آنها باعث ایجاد اختلاف بین یک از اعضای جماعت و خلیفه وقت می شود. آنها باعث ایجاد یک درک منفی در مورد جماعت می شوند. این گونه صاحب منصبان گناهکار می شوند و بعضی با ایمان دیگران گناهکار می شوند. بنابراین چنین افرادی باید بترسند. هر مسئولی باید بداند، به ویژه آنهایی که وظیفه رسیدگی به نیازهای افراد جماعت را بر عهده دارند. اگر در کار خود تنبلی کنند و حقوق مردم را ادا نکنند، نه تنها اعتماد آنها را زیر پا می‌گذارند، بلکه خداوند متعال مؤاخذه می‌کند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: امامی که به هر صاحب منصبی نیز اطلاق می شود که در را به روی نیازمندان و بی خانمان ها و فقرا ببندد، خداوند متعال برای نیازهایش
در آسمان می‌بندد. اگر این چنین صاحب منصب یا شخصی در دفتر کار می کند که چنین طرز فکری داشته باشد، باید به ترس از خداوند متعال در اسرع وقت تلاش کند و نیازهای مردم را برآورده کند، یا حداقل باید گزارش‌های خود را در اسرع وقت ارسال کنند. پس از آن این وظیفه مرکز ارزیابی سرعت نهایی شدن گزارش است. با این حال پاسخ ندادن یا کنار گذاشتن درخواست کسی اشتباهی بزرگی است. پس باید تمام تلاش و کوشش را برای رسیدن به رضای خداوند متعال به کار بگیریم. ما باید به هر عمل صالح توجه کنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که در هر حال باید تقوا را اتخاذ کرد. اگر مرتکب کار نادرستی شد، باید تلاش کند و کار نیک انجام دهد. عمل نیک وسیله‌ای برای کفاره عمل بد می شود. انسان باید با دیگران بسیار مهربانانه و مؤدبانه برخورد کند. در روایتی دیگر نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابو موسی و معاذ بن جبل را اعزام فرمودند و آنان را حاکم دو منطقه جدا مأمور کردند و به آنان دستور دادند برای مردم آسانی بیافرینید، نه سختی. عشق و شادی را گسترش دهید و نگذارید دشمن ریشه دواند. عشق و شادی را گسترش دهید و نگذارید دشمنی ریشه دواند. این دستورالعملی است که هر صاحب منصبی که به مردم سر و کار دارد باید اتخاذ کند و این را به عنوان اصلی راهنما جلوی خود نگه دارد. پس با این روش مسئولان جماعت می توانند عدالت واقعی را در خدمت به اعضای جماعت رعایت کنند، در حفظ ایمان آنها و کمک به حفظ وحدت در درون جماعت و همچنین ایفای حقوق مربوط به مسئولیت هایی که به آنها سپرده شده است نقش داشته باشند. وقتی این اتفاق می افتد به ایجاد فضایی زیبا کمک می کند که بازتاب یک جماعت واقعی اسلامی باشد که دقیقاً همان چیزی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام برپا کردند و ما او را پذیرفتیم و با او بیعت کردیم. مسئولان مناسب باید همیشه به یاد داشته باشند که اعضای جماعت آنها را انتخاب کردند یا در آینده انتخاب خواهند کرد تا عدالت واقعی را در مسئولیت هایی که به آنها محول شده است رعایت کنند. حتی اگر انتخاب کنندگان مناسب در زمان انتخاب آنها به دقت در تصمیمات خود تعامل نکرده باشند، اکنون وظیفه مسئولان مناسب است که مسئولیت هایی را که خداوند متعال بر عهده آنها گذاشته است انجام دهند و به بهترین نحو انجام دهند. از نیت آنها باید با ترس از خدای متعال این وظایف را انجام دهند. برای رسیدن به رضای خداوند متعال به قصد تبدیل شدن به خادم واقعی خلیفه زمان تا نهایت تلاش خود را در تقویت ایمان اعضا به کار گیرند و به آنها منتفع شوند. هر کس این طرز فکر را در پیش بگیرد و به این فکر به وظایف خود عمل کند، خداوند متعال در کار او برکت می دهد و در هر حال به او کمک می کند. اگر اینطور نیست، یعنی از تقوا دور است و بی‌وفایی به خداوند متعال و خلیفه زمان و نیز آسیب رساندن به ایمان کسانی که به حق یا باطل بر آنها توکل کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند مؤمن واقعی کسی است که امانت‌ها و سوگندهای خود را حفظ کند، یعنی در انجام امانت‌ها و ادای سوگند از کوچکترین وجه تقوا و احتیاط غافل نشود. در جای دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند انسان دارای دو خصلت است:
یکی از آنها این است که امور خود را به بهترین نحو انجام دهد، یعنی انسان به تمام امانت‌ها و سوگندهایی که به خداوند متعال دارد توجه داشته باشد و نهایت تلاش خود را بکند که حتی یک وجه مربوطه به آنها را از نظر نگیرد. هیچ عملی در وفای امانت ضایع نشود. همینطور واجب است که در قبال امانت‌ها و سوگندهایی که با هم نوعان خود دارد همین عنایت را داشته باشد. به عبارت دیگر باید تقوا را در ادای حق الله و حقوق بشر اتخاذ کرده. انجام امور به بهترین وجه یا به عبارت دیگر زیبایی معنوی به این معناست. مسئولان دفتر باید در نظر داشته باشند که زیبایی معنوی را در خود پرورش دهند. صاحبان مناسب کسانی هستند که باید خود را مخاطب اصلی این سخنان حضرت مسیح موعود علیه السلام بدانند. هر احمدی عهد می کند که راه تقوا را گام بردارد و ایمان خود را در جهان برتری دهد. اما در اینجا به ویژه مسئولان و کسانی که وظیفه خدمت به جماعت را بر عهده گرفته‌اند مورد خطاب قرار می دهند. باید مراقب سوگندها و مسئولیت‌هایی که به آنها سپرده شده است باشند. ما باید با پایبندی به تقوا و با تمام تلاش خود به وظایفی که بر عهده ما گذاشته شده است تلاش کنیم. خداوند متعال به همه ما توفیق این کار را عنایت فرماید. جو ہمارے سپرد ذمہ داریاں ہیں انہیں تقویٰ سے کام لیتے ہوئے اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.